بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. رئیس سازمان رسانه و ارتباطات عراق از تشکیل یک اتاق عملیات میدانی در شهر کربلا با هدف اطمینان از ارائه خدمات ارتباطی با کیفیت و مطمئن در ایام عاشورا خبر داد. علی المعید، رئیس سازمان رسانه‌ها و ارتباطات عراق، تصریح کرد این سازمان با همکاری شرکت‌های تلفن همراه فعال در این کشور به منظور اجرای یک طرح جامع برای بهبود زیرساخت‌های ارتباطی در کربلا تلاش می‌کند و به دنبال آن است تا اطمینان حاصل کند عملکرد شبکه‌های تلفن همراه به شکلی روان جریان داشته باشد. علی المعید عنوان کرد این طرح میدانی شامل گسترش حوزه پوشش شبکه و افزایش ظرفیت شبکه‌های تلفن همراه و نصب دکل‌های ارتباطی اضافی در مناطقی خواهد بود که تراکم زائران در آنجا بسیار بالا است. دبیرخانه آستان مقدس علوی در استان نجف اشرف از تکمیل و اتمام مقدمات ویژه شب دهم ماه محرم الحرام خبر داد. حیدر العیساوی، معاون رئیس بخش امور خدماتی عتبه‌ای علوی، اعلام کرد این بخش طرح خدماتی یک پارچه ای را در دهه اول ماه محرم الحرام برای پشتیبانی از عزاداران آماده کرده است. العیساوی خاطر نشان کرد این طرح شامل پهن کردن فرش‌های قرمز به مساحت 25000 متر مربع، تامین آب آشامیدنی و مواد شوینده، تجهیز موکب‌های عزاداری به سیستم‌های خنک کننده، ظروف، کیسه‌های زباله و دیگر موارد مورد نیاز است. رئیس ستاد ارتش عراق اقدامات امنیتی اتخاذ شده توسط استانداری کربلای معلا برای استقبال از زیارت در روز عاشورا را بررسی کرد. عبدالامیر یارالله، رئیس ستاد ارتش عراق، در رأس یک هیئت امنیتی در راستای اطلاع از اقدامات امنیتی ویژه زیارت در روز عاشورا وارد استان کربلای معلا شد. یارالله با نصیف جاسم الخطابی، استاندار کربلای معلا، سائر التایی، رئیس کمیته امنیتی در شورای استانداری، فرمانده عملیات کربلا، فرمانده پلیس کربلا و ناظر کل لشکر رزمی العباس علیه السلام دیدار کرد. بنابر بیانیه دفتر اطلاع رسانی استانداری کربلا، در این دیدار تدابیر و آمادگی های امنیتی استانداری برای استقبال از زیارت در روز عاشورا بررسی شد. روزنامه رسمی کشمیری ریسینگ کشمیر پاکستان تودی روز گذشته در گزارشی نوشت با برافراشتن پرچم مقدس امام حسین علیه السلام در یکی از بزرگترین قله‌های کوه در شبه قاره هند، دستاورد تاریخی برای مسلمانان این قاره دست آمده است. این دستاورد حاصل تلاش مربی معروف اسکی سید شمس الدین امبا و همکارش یوسف شیلیکشی پس از یک سفر دو روزه سخت برای رسیدن به قله کوه تاپ توفینا در شهر کارگیل که بیش از 17500 فوت ارتفاع دارد بود. این مربی اسکی هدف از کارش را انتشار پیام کربلا در بین مردم دانست. دولت بلوچستان امنیت ماه محرم را افزایش داده و خدمات تلفن همراه را متوقف می کند. میرزیا الله لنگاو، وزیر دولت پاکستان، می گوید که 8000 پرسنل امنیتی در روز عاشورا در کویت مستقر خواهند شد. با آغاز ماه محرم، دولت بلوچستان شاهد برگزاری موکب‌ها و مجالس در سراسر کشور بود که با حضور علمای دینی در اجتماعات بزرگ تحت تدابیر شدید امنیتی برگزار شد.